سلام چطورین؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوایم در مورد نحوه پیدا کردن استادا و ایمیل زدن بهشون صحبت بکنیم. چیزایی که در موردش صحبت میکنیم اینه که اولا چجوری استادا رو پیدا بکنیم، چه ایمیلی بهشون بزنیم، چند وقت یه بار بهشون ریمایندر بزنیم، چطور این پروسه رو بتونیم منظم پیش ببریم که به نتیجه مطلوبمون برسیم و اینکه زمان مناسب برای استارت این پروسه کیه. نکته که در مورد این پروسه مهمه اینه که لزومی نداره تمام مدارکتون برای این پروسه آماده باشه. شما ممکنه در شرف دفاع باشین، مثلا 1 ماه دیگه تاریخ دفاعتون باشه، به استاد میگین که تاریخ دفاع من 1 ماه دیگه است، اما مثلا ریزالتاتون توی دستتون باشه، اون مهارت مهمی که شما رو مناسب میکنه برای اون پوزیشن رو کاملا روش مسلط باشین. اگر استاد در مورد سوالی پرسید بتونین در موردش صحبت بکنین و سوالاتش رو جواب بدید. یا مثلا ممکنه نمره زبانتون هنوز دستتون نباشه اما تاریخ آزمون زبانتون 2 ماه دیگه باشه، اما به استاد میگین که من مثلا 2 ماه دیگه نمره رو برای شما ریپورت میکنم اما آزمون ماک دادم، رنج حدودی مثلا نمرم هم اینه و اصلا از اون مدل صحبت کردن شما، اسپیکینگ شما، استاد متوجه میشه که شما چندین و سطح زبانتون چقدره. برای همین اگر هنوز مدرکتون آماده نیست ایرادی نداره، میتونید این پروسه رو شروع بکنید. این پروسه ایمیل زدن به استادا خیلی مفیده براتون، چون اول از همه میتونید کلی فیدبک از استادا بگیرید، اینکه چه مدل استادایی با چه اینترستایی دارن جوابتون رو میدن، چه جوابایی دارن بهتون میدن، چه نظراتی در مورد رزومه شما و بک‌گراند شما میدن، اساتید چه کشورهایی دارن بهتر جواب شما رو میدن یا فاندینگ دارن. نکته دیگه اینه که ممکنه شما مصاحبه بگیرین و تو این مصاحبه ها میتونین خودتون رو پرزنت بکنین، تمرین بکنین، استرستون بریزه، خطاها و اشتباهاتتون رو تجربه بکنین و درس بگیرین و اینا رو دیگه تکرار نکنین و از اون سوالایی که استاد از شما میپرسه دیگه کم کم دستتون میاد که چه سوالایی ازتون میپرسن و دیگه از یه جایی به بعد شما جواب این سوالا رو میدونین و با اعتماد به نفس بیشتری میتونین خودتون رو پرزنت بکنین. برای همین خیلی تجربه مفیدی، اصلا نترسید حتی اگر اون نتیجه مطلوب رو به دست نیاوردین، اگر به پذیرش یا یک اتفاق خوبی ختم نشد یا اگر حتی گند زدید، اشتباهات زیادی داشتین، هول شدین، هیچ ایرادی نداره، شما تجربه هر رو کسب کردین. نکته دیگه که مهمه در مورد این پروسه اینه که شما باید نظم داشته باشین. یه فایل اکسل باید آماده بکنین و بدونین کی به کدوم استاد، کدوم کشور ایمیل زدید، کی ریمایندر زدین، چه جوابی دادن، شرایط چجوریه، که اینا رو گم نکنید. تو این ویدیو بهتون یاد میدم که چجوری این اکسل رو آماده بکنین و ازش استفاده بکنین. یه نکته خیلی مهمه دیگه اینه که خودتون رو محدود به یک دانشگاه خاص، یک شهر خاص یا یک کشور خاص نکنید. همه کشورها، همه شهرها، همه دانشگاه، هر پوزیشنی که مناسب هست برای بک‌گراند شما ایمیل بزنید و نترسید. و اینکه اصلا کمالگرایانه رفتار نکنین، فانتزی نسازین که من باید دانشگاهی پذیرش بگیرم که مثلا تاپ 10 فلان کشور باشه یا مثلا رنکش توی دنیا زیر 100 باشه، زیر 200 باشه. ممکنه یک پوزیشنی وجود داشته باشه توی یک دانشگاهی که مثلا رنکش 700 دنیاه اما به شدت پوزیشن خوبی باشه برای شما، مثلا استادش خیلی خفن باشه، فاندش خیلی خوب باشه، شرایط خیلی خوبی داشته باشه. برای همین همه جا ایمیل بزن و از اون طرف خودتون دست کم نگیرین. اینکه بگین نه من مثلا فلان دانشگاه، اینا که جواب منو نمیده، این که اصلا به من نمیخوره. نه، ممکنه شانس شما بزنه و اون استاد دنبال یک دانشجویی بگرده که خیلی شبیه به توانایی‌های شما، مثلا یک نرم افزار خاصیه که تعداد زیادی آدم اینا رو بلد نیستن، تعداد زیادی از اپلیکنت ها اینا رو بلد نیستن، شما اینو بلدی، برای همین شانست خیلی بالا میره. پس اصلا خودتونو که مثلا این تفکرات که من دوست ندارم برم استرالیا، ممکن یک پوزیشنی اونجا وجود داشته باشه تو یک دانشگاه خیلی خوب که استاد شما رو بخواد و پذیرش رو بهتون بده، برای همین اصلا خودتون رو محدود نکنید. یه نکته دیگه در مورد ریمایندر زدن و نحوه ایمیل زدن به اساتید یک دپارتمان، این که مثلا 2 تا استاد وجود دارن توی یه دپارتمان دارن کار میکنن و هر دوشون این فیلدشون خیلی شبیه به توانایی‌های شما، به بک‌گراند شما، اینکه همزمان میتونیم به این 2 تا ما بریم ایمیل بدیم. اینا حتما در موردش صحبت میکنیم و همین دیگه. خب برین لپتاپاتون رو بیارین که استادا رو پیدا بکنیم و بهشون ایمیل بزنیم. بریم شروع کنیم. این پروسه که بهتون میگم و برای همه کشورها باید انجام بدین، یعنی برای استرالیا، کانادا، کشورهای اروپایی، آمریکا
من حالا با کانادا براتون مثال میزنم. اول میام مینویسیم public universities in Canada. حالا اینجا اون کشوری که مد نظرتون هست لیست رو براتون میاره. مثلا شروع میکنید دونه دونه از این دانشگاه استارت میزنیم. مثلا دانشگاه واترلو، من با این مثال میزنم. دانشگاه واترلو رو میزنی روش، میای اینجا چی مینویسی؟ قبلش بیا بنویس فیلدت، ببین چیه. مثلا چه بدونم فیلدت شناسایی انتخاب و شناسایی مواد توی رشته مثلا مهندسی مواد میتونه باشه. هر گرایشی که داری و هوا یک گرایشی داشته باشی دیگه، چون ماها با داریم به عنوان دانشجو گریجویت، چه حال تحصیلات تکمیلی، چه برای ارشد چه برای دکترا میخوایم ایمیل بزنیم و همین باید در مورد گرایشمون تصمیم گرفته باشیم. یا اگر برای ارشد در مورد گرایشمون میدونیم، مثلا ما میخوایم مثلا توی محیط زیست مثلا کار بکنیم. اگر هم که دانشجو دکترا هستین که کاملا فیلدتون مشخصه. من با گرایش خودم مثال میزنم transportation planning، این فیلد منه. خب بعدش چی می نویسیم؟ faculty، یعنی استادای تیم، حالا استادای دانشگاه. این هم همون دانشگاهی که انتخاب کردیم مثلا چیز بکنیم. براتون اینو مثلا دانشگاه باز میکنه لیست اساتید اون فیلد. مثلا فیلد من حمل و نقله، آورده همه رو. شروع میکنی از همون. معمولا دانشگاه ها این لیست از فکالتی هر گرایش رو خیلی منظم کنار هم آوردن. مثلا نگاه دانشگاه چقدر منظمه، اینجا قشنگ اینترست های هر استاد آورده که تو دیگه وقت تلف نشه. مثلا فیلد من travel behavior مثلا، یا مثلا امیشنه دیگه، من چشام مثلا دنبال این کلید واژه ها میگرده. این استاد اصلا استاد پیومنته، به من ربطی نداره. اینا میگم که میخونم اینترستاشو، باز به من ربطی نداره. اگر اینا نبود توی توی این دیسکریپشنی که در مورد استاد میدن، کلید واژه ها که باید دنبالش بگردی اینه که مثلا his transportation research include contribution in، مثلا این اصلا کارهایی که این کار انجام میده و تمرکز داره. حالا به نحوهای مختلف می نویسن. بعضی هم می نویسن interest. نه این اصلا گفته interestش نیست، شما بگید دنبال کلمه interest، contribution، نمیدونم background، این چیزا قشنگ واضح نوشته تو چه فیلدایی این داره کار میکنه. اینا contributed to several areas of، اینا قشنگ اینا interestاش اینجا. اگر به شما شباهتی نداره وقتتون تلف نکنید، بریم پایین بعدی. و به این صورت مثلا این استاد his research revolves around، قشنگ واضح گفته که چه چیزایی کار میکنه. و تمام این استاداش، مثلا این استاد مثلا رفتی خوندی دیدی که آره شباهت داره به کار تو، وارد وبسایتش میشی، قشنگ همه اطلاعات هست، ایمیلش هست، در مورد خودش صحبت کرده، بک‌گراندش، همه اینا رو توضیح داده. یه چیز دیگه که خیلی مهمه این که بگردی ببینی استاد در حال حاضر اوپنینگ داره یا نه، دانشجوی ارشد و دکترا میگیره یا نه. این وسط مراقب باشید اصلا سمت استادای لکچرر نرین. یه سری استاد مثلا استاد لکچررن فقط، یعنی فقط تدریس میکنن، کار ریسرچ انجام نمیدن. اونا کاملا واضحه، یعنی هیچ چیز در مورد پروژه و ریسرچ و اینا ننوشتن. اما استادی که دانشجو بخواد یه بخش، یک سکشنی داره در مورد پروژه هاش، یا مثلا graduate studies یا ریسرچ، همچین چیز. مثلا ایشون نوشته currently considering applications from graduate students. واضح هم گفته که چیکار کنم، میگه باید بری اپلیکیشن پر بکنی. از این دانشجو میگیره، میتونی بهش ایمیل بزنی، ایمیلش رو برمیداری، اگر فیلد شباهت داره به توانایی‌هات و شروع میکنی ایمیل میزنی. خب
بریم ببینیم چجوری ایمیل. خب من مثلا این استاد رو پیدا کردم که اینترستاش خیلی شباهت داره به کار من. توی travel behavior کار میکنه، travel behavior، و توی امیشن کار میکنه، توی sustainability کار میکنه. خیلی شباهت داره به توانایی های من. میخوام بهش ایمیل بزنم. چی کار بکنیم؟ الان بهتون میگم. بریم ببینیم چجوری ایمیل بزنیم. اول از همه یه جمله کوتاه، اول که اسم استادم می‌نویسیم، بعدش یه جمله کوتاه اسمتون رو میگین. این که مثلا اسم شناسنامه‌تون رو بگین، اگر مثلا اسم دومی دارین یا نه این دست خودتونه، ولی بهترش اینه که اول اسم شناسنامه‌تون رو بیارین و حالا مثلا توی پرانتز میتونین اسم دومتون رو بیارین اگر دوست دارین که استاد با اون نام preferredتون شما با اون preferred nameتون شما رو خطاب بکنه. اینا دست خودتونه، ولی بهتره که نام شناسنامه‌تون رو بیارین و شروع میکنین یه توضیح خیلی کوتاهی در مورد مقطعی که درس خوندین، دانشگاهی که درس خوندین. نکته که خیلی مهمه اینه که تمام چیزای مثبت در مورد بک‌گراندتون رو اینجا باید منشن بکنین و بولد کنین. نه همه، ولی مهمه. اگر مثلا معدلتون خوب شده، اگر مقاله‌ای دارید، اگر نمره زبانتون آماده است و بالاست، اینا رو منشن بکنید. خب جمله اول خودتون معرفی میکنین، میگین که گرایشتون چیه، مثلا ارشدتون یا کارشناسیتون توی جورنال کاپ. مثلا جمله کارشناسی من اگر برای ارشد اقدام کنیم، من کارشناسی در سیویل انجینیرینگ، مسترم ترانسپورتیشن پلنینگ. اسم دانشگاهتون رو میارین، جی پی ایتون رو میارین اگر خوبه، اگر بالا نیست منشن نکنید. بعد بچه‌هایی که مثلا پایان نامه داشتن عنوان برنامهشون رو میتونن مطرح بکنن. اگر شباهت داره به اون فیلد استاد، خب خیلی این یه گرین فلگ خوبیه که اوکی این چیزی که کار کرده خیلی شبیه به چیزایی که من میخوام. بعد اگر لازمه یه توضیحات بولدی در مورد اون کاری که انجام دادین توی پایان نامتون بگین. اگر مثلا من اینکه من با 4.3 میلیون رو دیتا کار کردم و ترافیک فاین و دسترسی داشتم، تخلفات رانندگی و دسترسی داشتم، چیز مهمی بوده که این استاد متوجه بشه که من توانمندم که با تعداد زیادی از دیتا کار بکنم و مثلا هندل بکنم. و مثلا اون مدلی که متدی که کار کردم هم گفتم، مثلا آرم گفتم که آقا من مثلا آر بلد. بعد مقاله هاتون رو بگین. مقاله اگر پابلیش شده که خیلی خوبه، حتما منشنش بکنید. ولی اگر مثلا آندر ریویو یا مثلا سابمیت کردین توی اون تایم، چاره ای نیست، بگین واقعیت رو بگین که من سابمیت کردم. و نکته اینه که شما خوبه که مثلا ابسترکت اون مقالاتی که اگر پابلیش شده که اصلا لینکش رو میذاری براش، اگر نه سابمیت شده ابسترکتش رو برای استاد توی یه فایل پی دی اف بذار، اتچ کن به این ایمیل که استاد متوجه بشه کاری که توی این مقاله کردی چی بوده حدودا. و نکته دیگه زبانه. اگر نمره زبان خوبی دارید حتما اشاره بکنید. چه بدونم آیلتس 7.5 گرفتین، تافل بالای 100 گرفتین، حتی چه بدونم تافلتون پایین‌تر هم بود، پایین‌تر از 100 هم بود، بگید، هیچ ایرادی نداره، نشون میده که شما مدارکتون آماده است. بعد دیگه اگر نرم افزار خاصی بلدین که فکر میکنین رزومه شما رو بولد میکنه، منشن بکنین. چون خیلی استادا شاید وقت نکنن برن دیپ بشن توی رزومه شما، توی سی وی شما بگردن ببینن مثلا چیار بلدی چیار بلد نیستی. اول این ایمیل رو میخونن. اگه تو این ایمیل بتونی خوب خودتو پرزنت بکنی و نکات مثبت در مورد بک‌گراندت و توانایی‌هات رو بولد بکنی، یعنی جلو افتادی، تونستی نظر استاد رو جلب بکنی و مثلا استاد چه بدونم ایمیل تو رو فلگ میکنه که بعداً بخونه یا میفرسته به چه بدونم دانشجو دکتراش که بررسی بکنه رزومتو. پس خلاصه خیلی مهمه که توی این ایمیل بتونی استاد رو
تحت تاثیر قرار بدی، جذبش بکنی، اما از زیاده گویی هم دیگه باید پرهیز بکنی. مثلا خیلی هم نباید دیگه توضیحات داد. من حالا این ایمیلی که زدم به نظرم خیلی دیگه کامله، میشد کوتاه‌ترم باشه، ولی حالا من هرچی اون موقع به ذهنم رسیده، من این ایمیل رو 2 سال 3 سال پیش نمیدونم این حدودا زدم، ولی ایمیل خوبیه. یعنی این فرمت رو شما هم حفظ بکنید خیلی اوکیه. خب یه نکته دیگه برای جذب کردن استاد، این که متوجه بشه شما چقدر جدی هستین، اینی که برین یه مقاله ای از مقاله های استاد که شباهت داره به توانایی های شما و بک‌گراند شما رو پیدا بکنین و بهش بگین که من این مقاله‌تون رو خوندم و خیلی برام جالب بود و این نظر منو جلب کرد که بخوام با شما کار بکنم، ازتون یاد بگیرم و این حرفا. اوکی؟ چیکار بکنیم؟ مثلا این استاد رو من میخوام برم مقاله هاشو پیدا بکنم. میریم گوگل اسکولار، اینجا استاد رو سرچ میکنی اسمشو. این وقتی که این علامت پر هست یعنی این verified account پروفایل اون استاده. میزنی رو اسمش، لیست مقالاتش میاد. نکته که هست اول سری برید پایین شما رو بزن که همه مقاله هاشو نشون بده. کنترل F رو میزنی. مثلا یکی از شباهت های من و این استاد فیلد امیشن بوده که من امیشن کار کردم، ایشون هم توی اینترستاش امیشن رو نوشته بوده. پس این یعنی ما یک مثلا نقطه تشابه داریم. من بتونم برم یه مقاله توی این فاز پیدا بکنم. پس این کلمه رو سرچ میکنم، امیشن سرچ میکنم و مقالهش رو پیدا میکنم. حالا این دیگه تنبل گونه ترین نحوه پیدا کردن مقالات. درستش اینه که بشین از اول نگاه بکنین مقالاتش رو دونه دونه، ببینید کدوم جالبه، واقعا بشین بخونیم مقاله هاش رو، یه نگاهی بندازیم. من این دیگه سریع ترین روشی هست که مثلا میتونم بگم، میتونم بهتون یاد بدم که بتونین نقطه اشتراک رو پیدا بکنیم و یه جورایی مخ استاد رو بزنیم. میشنه. خب این مقالهشو من میرم میشینم میخونم. حالا کاملا نخوندم، اولش رو میخونم ببینیم چی کار کرده، داستان چیه و بتونم یه نقطه اشتراکی پیدا بکنم. مثلا من امیشن کار کردم و مثلا فلان متد رفتم، ایشون فلان متد رفته، که بعدا اگر ما با هم اینترویو گرفتیم من میگم آره من این مقاله شما خوندم خیلی جالب بود، منم مثلا از اون متد رفتم ولی این متد شما هم خیلی جالب بود، فلان بود و این حرفا. اوکی، برمیگردیم به ایمیلمون و اینجا می نویسیم یه سری از مقالاتتون. من اینجا می نویسی من یه سری از مقالاتتون رو خوندم، فلان مقالتون و عنوانش رو میاری، خیلی مربوط به اینترست های من بود. بعد میای حالا خودت تعریف میکنی که منم اتفاقا توی یک پروژه‌ای بودم که همین کار رو ما کردیم، یا مثلا تو همین فیلد بود. من توی پروژه بزرگ درگیر بودم که امیشن شهر کرج رو بررسی کردیم، حساب کردیم و تجربه خیلی خوبی دارم تو این فیلد. جمله بعدی هم میگیم که من شنیدم که شما اوپنینگ داری، یا مثلا خوندم که شما اوپنینگ داری و مشخص بکن که مثلا این استاد ممکنه اینترست های مختلف داشته باشه یا پروژه های مختلف داشته باشه. مثلا توی اون سال 3 تا پروژه داشته باشه، یکیش تو امیشن باشه، یکیش توی ایمنی ترافیک باشه، یکیش توی مثلا یه فیلد دیگه ای باشه. تو اون فیلد مثلا امیشن بلدی و تخصص داری، براش کامل واضح بگو که من، یا حتی مثلا میتونی 2 تاشو بگی، من توی این فیلد و این فیلد تقریبا مثلا اینا برای من جالب بود، من دوست دارم کار بکنم و همین. این جمله هم که همه استفاده میکنم چی بگی که من فکر میکنم بک‌گراند من خیلی مناسبه برای گروه شما و بتونم توی این مثلا دیگه شروع میکنی اینترست ها رو واضح تر میگی، sustainability, travel behavior و میشه فلان، و از اونجایی که من این کار رو انجام دادم، از اونجایی که اینا بک‌گراند منه.
اینجا جمله آخر، من خیلی خوشحال میشم که بتونم تحصیلاتمو توی مقطع دکترا، ببین اگه برای ارشد میخوای بزنی این پی اچ دی رو بنویس مستر for master degree under your supervision. بعد توی این ایمیل سی وی تو، ریزنمرات تو و ابسترکت مقالات تو اگر سابمیت شده یا آندر ریویو بذار که استاد اگر خواست بره بشینه بخونه. همین دیگه. بعد توی سابجکتتونم اگر مثلا برای دکترا مشخصا داری اقدام میکنی بنویس prospective PhD student. اگر برای مستر فقط میخوای اقدام بکنی بزن prospective master student. و اگر برای هر دو مثلا هم میخوای دکترا مثلا برای تو که هم مثلا اگر استاد به تو ارشد مجدد آفر بدم اوکی، اونم برات مثلا چیز خوبیه. بزن graduate، یعنی من چیزم برای تحصیلات دانشجوی تحصیلات تکمیلی مثلا میخوام باشم دیگه، حالا هر چی که کرمت بود، چه دکتر چه ارشد چه دکترا، من هر دوشو اوکی هستم. این از این. ایمیل استادم که تو وبسایتش هست برمیداری و میفرستی. همین. نکته دیگه در مورد ریمایندر زدنه، اینکه شما نمیتونید تون تون به استادا ریمایندر بزنید. حواستون رو جمع بکنید که این خیلی توماچ نشه، چون اثر منفی میذاره. میگن که حالا مثلا نهایی حداقل دیگه بذارید 1 هفته بگذره برای ریمایندر زدن و برای ریمایندر دوم هم مثلا چه بدونم 10 روز 2 هفته اینا بگذره یا تا حتی 1 ماه هم اوکی. ولی دیگه بیشتر از 2 بار ریمایندر زدن میگن نزنین. حالا من شرایط اخیر رو نمیدونم، شاید بچه ها بیشتر ریمایندر میزنن، ولی لطفا تعادل رو رعایت بکنین. ریمایندر هم ساده از همون ایمیل قبلیتون رو برم دارین فوروارد میکنین و یه مست کوچیک، این یک ریمایندر محترمانه است که اگر این پیام منو ایمیل منو ندیدین لطفا بخونید، ممنون میشم جوابمو بدین. نکته دیگه در مورد اساتید یک دپارتمانه، این که مثلا ممکنه شما همزمان 2 تا از استادای یه دپارتمان توی یک دانشگاه براتون خوب باشن و بخواین مثلا با اینا ارتباط بگیرین. چیزی که وجود داره اینه که بهتره همزمان به هر دوی این استادا ایمیل نزنید. اول به یکیشون که حالا براتون ایدئال تره ایمیل بزنین، صبر بکنین ببینین جواب میدن یا نه. ممکنه مصاحبه بدن. اگر شما مثلا به هر دو همزمان ایمیل بزنین ممکنه هر دوشون به شما مصاحبه بدن و اصلا هر دوشون یه جوری اوکی باشن که شما رو بگیرن. بعد دیگه خیلی بد میشه. ممکنه اینا بعدا با هم دیگه صحبت بکنن یا اصلا بعضی وقتا اساتید با هم صحبت میکنن میگن اوکی یه نفری با این رزومه به من ایمیل زده، خیلی شبیه به کار تو، مثلا چه بدونم دانشجو رو پاس بدن به یک نفر به یه استاد دیگه. این چیزا این بحثا بینشون هست. برای همین حرفه‌ای تره که صبر بکنید، فاصله بدید و ببین اگر اولین استاد جواب نداد، ریمایندر هم زدین جواب نداد، موو کنید به سمت استاد بعدی و ایمیل بزنید. نکته بعدی فایل اکسل که خیلی خیلی مهمه، چون که شما قراره به استادای زیادی ایمیل بزنید، دانشگاه‌های مختلف، کشورهای مختلف، پروگرام‌های مختلف، بهتره که یه فایل اکسل بسازید. به نظرم هر کشور توی یک شیت قرار بدین. مثلا کانادا، هر استادی دیدین که اینترستاش شبیه بود به کار شما، اینجا وارد بکنید اطلاعاتشو، اسمشو، دانشگاهشو، اون اینترست هایی که به درد شما میخوره و شبیه به شماست، ایمیلش، اینکه کی ایمیل زدی، به مثلا این اطلاعات رو اضافه بکنید دیگه. اولین ایمیل این تاریخ بوده و مثلا میتونی اضافه بکنی ریمایندر، مثلا من چه بدونم 15 سپتامبر زدم، یعنی در واقع first reminder این تایم بوده. بعد مثلا چه بدونم second reminder چه بدونم 30 سپتامبر بوده.
اینا رو بنویسین که دستتون بیاد. بعد مثلا میتونین یه تب دیگه باز بکنید استیتس که مثلا جواب، مثلا استاد جواب داده گفته no funding، یا مثلا no funding now or currently, email me next semester. مثلا یه همچین چیزی جوابش اونجا بنویسی که بدونی این استاده به من گفته که من مثلا با اوکی ام با تو، ولی الان فاندینگ ندارم، ترم بعد بهم ایمیل بزن. پس مثلا اینو یه رنگی بزنین که بدونی دوباره شیفت بکنی به این استاد. و آره دیگه این فایل اکسل خیلی کمکتون میکنه که منظم بدونین به کیا ایمیل زدین، شرایط چی شده. و دیگه اونایی مثلا این ممکنه این استاد اصلا دیگه به شما گفته باشه نه من اصلا دیگه دانشجو نمیگیرم، یا اصلا جواب نداده بعد از کلی ریمایندر، اینو دیگه قرمزش بکنین بره و دیگه کاری باهاش نداشته باشین. و دیگه یک نظمی میده به شما که بدونین چند اینو دارین چی کار میکنین. حتما این اکسل رو بسازین که خیلی مفیده براتون. خب امیدوارم این نکات براتون مفید بوده باشه. این ویدیو رو حتما برای کسایی که توی این پرسه هستن بفرست. اگر هر سوالی دارین حتما ازم بپرسین. اصلا نگران نباشین، پرسه خیلی ساده ایه و لطفا به فال نیک بگیرین. هر نتیجه‌ای که حاصل شد مهمه که شما خودتون رو تونستین بهتر بشناسین، تجربه کسب کردین و اعتماد به نفستون بالا رفته. همین، مراقب خودتون باشین. خدافظ.